دوستای عزیز، امیدوار هستم هر جایی که هستین تنتان سالم، دلتان خوش باشه. ما امروز آمدیم بر شما یک بقلاوی خانگی درست میکنم. هدفم از خانگی یعنی است که ما میخوایم خمیر شام در خانه درست بکنم، نمیخوایم از خمیر بیرون استفاده بکنم. بسیار مواد ساده در خمیرش استفاده میشه که اندازه 1/4 شیر چرب البته باید باشه و این مواد که مکره را گرفتیم این بر داخل خود بقلاوه است، یعنی زمانی است که ما میخوایم این مواد میوجات خشک میوه خشک که در سرش پاش بدیم باز از استفاده میکنیم. اما بر تهیه خود خمیرش من باز از 1 گیلاس آرد استفاده میکنم، از 1 قاشق پر بیکینگ پودر استفاده میکنیم، همراه 1 دانه تخم مرغ و بسیار زیاد کمک نمک در حدی که این قدر بسیار کم، اندازه بسیار نوک قاشق چایخوری و اندازه 1-2 قاشق از روغن زیتون دیگه استفاده میکنیم. یعنی خمیر بقلاوه متشکل از 1 دانه تخم مرغ، آرد و بیکینگ پودر، شیر و بسیار کم روغن. از اینا استفاده میکنیم و من به شما نشان میدم که طریق خمیر کردن از چه قسم میباشه. دوستای نازنین، در ابتدا امی 1 گیلاس شیر را که با 1 قاشق پودر کیک یکی کرده بودیم داخل ظرف خود میریزیم و امی 1 دانه تخمه که داشتیم ما پیمانه رو به می اندازه ساختیم، اما شما در مقابل هر 1 گیلاس آرد شما مجبور هستیم 1 دانه تخم مرغ اضافه بکنیم. چون ما حال 1 گیلاس آرد داشتم 1 دانه تخم مرغ استفاده کردم. اگر 2 گیلاس آرد بگیرم باید 2 دانه تخم مرغ استفاده کنم و همین مقدار شیر را که ما داشتم اضافه میکنم. حالا یک مقدارش میمونم میخوایم آستاستا بهش اضافه کنم و از یک مقدار بسیار کم که اندازه شاید 2 قاشق غذاخوری باشه و روغن دیگه اضافه میکنم و کار از این قسم هست که باید خوب مکس شود، مواد خوب مساج داده شود، یعنی تو مشت شود، خوب کتاب به هم دیگه خوب بشینن، در خورده هم دیگه برن. در اینجا شکر هیچ استفاده نمیشه. بعدا باز ما بوره را به خیام میاریم و در داخل از استفاده میکنیم. به سر وقتی که مواد خشکم داخلش انداختیم باز بوده از بوره هم استفاده میکنیم. خب دوستای نازنین، من خوب ورز دادم برای اینکه بر شما خوب مشخص شود. من در روی سطح کار خودی رو میمانم ورز میتون بینید یک شکل خمیر به دست میاد که اصلا به دست نباید بچسبه. برای اینکه ما پسانی رو اوار میکنیم همراه آشکز باید بسیار زیاد مساج داده شود و به دست نباید بچسبه که یک شاید تمام مکس کردن یا مساج دادن از این تقریبا 5 دقیقه طول بکشه که خوب خمیر به شیمه بیاید و من هم اندازه 5 دقیقه را مساج میتونم. بعد از بازم بر شما سوله کردنش نشان میتونم. خب دوستای نازنین، در این حدی رو من مساج دادم که نه در ظرفم میچسبه و نه در دستایم میچسبه. بسیار زیاد خوب یک خمیر لطیف به دست آمده و من روی از این پلاستیک مندازم و مدت 10 دقیقه تا که ما اینی میوه های خشک آسیا میکنم و مدت 10 دقیقه ایره من استراحت میتونم. تا زمانی که من اینا آسیا میکنم دمی حرارت محیط آشپزخانه برای این من استراحت میتونم. خب دوستای نازنین، من هر دو میوه خشک کوبیدم، هم چهارمغز هم بادام و پسته را زیاد نکوبیدم، هم تو یک جو کوبش کردم و یک کمک هم همراهشان بوره و هیل گرد کردم. یک دونه ظرف دیگر هم اینجا من چرخ کردم ماندم که در داخل از این ورقه های نازک خود خمیر بقلاوه را پهن بکنم. خب بیام از خمیر ما که بعد از چند دقیقه هایی را استراحت دادیم بازوله های بسیار زیاد خردی را ما تقسیم میکنیم. کدامتی را باید زوله بسیار خرد که به اندازه 3 میل یا 2 میل مایی را هر کدامش انبار بکنیم، تقسیم میکنیم. برای
سطح کار خود میمونیم. همین رو خشک نشد دوباره همین ظرف رویشان چپه میمونیم و یک دانه زولیش میگیریم توسط آشگز خوب پهن دوستا. یک زولی زیر خوب نشان میدم در چی اندازه اینا رو ما پهن میکنیم در روی سطح کار خود. به این اندازه که من ایره پهن کردم ایره گوشه میمونم و یک دانه زولی دیگر رو میگیرم هم قسم ایران پهن میکنم در روی سطح کار و یک مقدار هارد استفاده میکنم که به یکی دیگر نچسبند. خب دیگه اینا رو همگیش ما پهن کردیم به این اندازه بر ما 6 زوله داد بخیر. یکی دو تا 3 4 5 یم 6. اینا رو بازم همگیش روی هم مانده برای اینکه کارمون آسان شود با هم یک جایی اینا رو انوار میکنیم روی هم میمونیم. یک کمک آرد میزنیم میمونیم باز این رو ما میقسم آرد میزنیم و اینا رو همگیش روی هم یک جایی میمونیم. توسط آشگز بازم اینا رو تنوب میکنیم. یک جایی وقت تنوب میکنیم کلگیش به مو اندازی که دلخواه ما میخوایم میرسه با می یک اندازه. خب دوستای نهایت عزیز در این حد که رسید دیگه ما میبینیم که چطور هستی ورقه های پهلوی ما در چی حد رسیده و چند میل هست. سعی کنین یکی به دیگه هیچ نمیچسبه از هم دیگه جدا شده. نازکیش هم اندازه هست که نه زیاد نازک است، اندازه شاید 2 میل باشه. شما میتونین از اینکه نازکتر هم بکنین 1 میل، اما ما همین 2 میلش ترجیح میتونم. نمیخوایم که پاره شود و هر کدام از این قسم جدا میشن. ما 6 دانه زوله داشتم، از 6ش این سر هم دیگر گذاشتم و اینا را اوار کردم بسیار خوب نچسبیده نه هیچ. حالا اینش هم که همین اندازه اوار شده و اگر شما همین رسیپی را که من گفتم رعایت بکنید بسیار یک چیز خوب به اسمه و چون این دانش آخر بود از یاد یک کمک دولک مانده ما یک دفعه دیگه آشگز روش کش میکنم که به اندازه دیگرایش اوار شود و بعدش اینجا ما یک دانه ظرف خود ظرف کیک، من از این ظرف کیک استفاده کردم. شما میتونید که از هر چیز دیگه که نسوز باشه داخل داش بره استفاده بکنید و برای اینکه هیچ نچسبه رویش چیزی من یک کمکم دیش آرد نندازم خوب است و بیازه که نمیچسبه بازم مراد میکنم من ایران مندازم و این ورقا را هر کدامش داخل همین ظرف جای به جای میکنم و بعد از این از کاری که به دمای محیط رسیده استفاده میکنم و روی هر کدام از این را من اینطور چرب میکنم. وقتی که من این را چرب کردم اینا را از یک مقدار دلخواه که من بر 1 گیلاس آرد که گرفته بودم اندازه 100 گرم بادام و 100 گرم پسته و 100 گرم هم چهارمغز آسیا کردم. من ترجیح میدم که خمیر خود بغلاوه رو شما اگر در خانه پخته کنین در خانه درست بکنین بهترتر است از بیرون و چون از بیرون با اضافه کردن مواد که مدت طولانی باید نگهداری شود و مواد حتما شیمیایی است او رو مندازن یک کم مضر میشه. بنابراین آدم سعی کنه که از این خمیره که در خانه خودمون آماده میکنیم استفاده بکنیم. به نظر من به مراتب خوب است چون ما اعضای خانواده ما ایره میخوره، عزیزان ما میخوره، باید یک چیز مفید اونا بخورن. به این خاطر من همیشه مراعات میکنم
قسمت روغن و مواد شیمیایی چیزا رو از شما دوستای عزیزم میخوایم که شما اینا رو در نظر بگیرین، چون که امی عزیزانمون شما بخوره و بالاخره همی رایج شوه به همگی کسایی که استفاده میکنن. ما در یک رویش بادام و پستر انداختم، اما در روی دیگه از چهارمغزی که یک کمک امرای هارد و هیل یکی شده کوبیدیم شونه، چهارمغز و هیل اینا رو مندازم، باز ورق بدی خوده شان پهن میکنم. حالا من از 6 لایه استفاده کردم، اما شما میتونین از لایه های بیشتر تا اندازه 7-8 لایه میشدم استفاده بکنه، به هر زخامتی که دل خواسته، به هر زخامتی که دل خودتون میخواه میتونین استفاده بکنید. و دخانه وقت پخته میشه، چون بغلاوه یک کمک خموزر است میفهمید، اما وقت دخانه پخته میشه به نظر من 50% ضررش از بین میره و به نظر من مفید است، هم مزه‌دار است و هم مفید است. حالا یک لایه بعدی رو من اندازم. یک قسمت که به دیوار خود ظرفتانم بلند میشه فرق نمیکنه، باز پسان ما اونا رو همیشه میبریم دیگه. در هر لایه که ما پهن میکنیم اینا مطور اول خمیرش که ماندیم، ورق خمیر رو میمانیم و بعد از اون اینا تو مسکه میزنیم در روش و بعدش هم که مواد خشک ما را که از قبیل بادام و پسته و چهارمغز اینا است میریزیم. خب دوستان لایه بعدی رو هم روش میگذاریم و این کار ما را هر چی سرعت ما را زیاد بکنیم و کار ما خوبتر است، برای اینکه لایه ها زود خشک میشن چون نازک هستن و اگر بانیم شده در زیر یک پارچه مرطوب یا یک پلاستیک بهتر است، چون ما مقدار ورقه ها کمتر بود، سرعت کارم زیاد ساختم که نخواستم بگذارم رویشان چیزه و فعلا ما در این ورق آخری هم که هست پسته و بادام استفاده میکنم که یک رویش مکس شود یک چیزه و ورق آخری را رویش میگذارم و ورق آخری را که رویش گذاشتم بازم میره من مسکه میزنم. خب دوستای نازنین ما امرای پیتزا بر اینا را برش میکنم به شکل دلخواهی که میخوایم، به یک شکلکای لوزی ما را برش میکنم که در برش کردنش هم باید بسیار احتیاط شود، چون خوب کمک کار جنجالی است به راحتی برش نمیشه و باید بسیار مراعات بکنیم و قسمت هایش که برش نشد ما از این قسمت های از کارت استفاده میکنم که خوب برش بکنم. ما ایره به شکلای لوزی برش میکنم و اگه یکان جایش شور میخوره ایره با مکم میگیریم که کارت میخوره. دوستای نازنین من کل زیر به یک شکل لوزی برش کردم، چون زیر مواد خشک است و رویم یک لایه از خمیر است که درش ما مسکه زدیم، به این خاطر یک رگک برش کردن روی از این چالش برانگیز است. اما خب دوستای نازنین ما بغلاوه رو گذاشتیم داخل تاش که پخته شود. در این مدت ما میخوایم امو شده یا بوره یا مواد ریشه درست بکنیم که ما از 1 گیلاس شکر استفاده کردم و باید نیم گیلاس ما استفاده بکنم، اما ما میخوایم یک کمک شکرش خوبتر کمتر شه، یعنی خوب زیاد نباشه که مضر نشه. ما از 1 گیلاس استفاده کردم. در حاصل فرمول در مقابل هر گیلاس آب
نیم گیلاس در مقابل هر گیلاس آب باید که 2 گیلاس بوره باشه و از یک مقدار زعفران دم کرده استفاده کردم در اینجا و یک مقدار کم هم هست لیمو که من این روی حرارت میمونم که یک کمک غلیظ شود و وقتی که مواد که من از داش میکشم بغلاوه را داغ است باید هم بغلاوه داغ باشه و هم شدش داغ باشه که روش بریزیم و یک ترکیب درست به دست میده بعد از او موره و شما نشان میده. خب دوستای نازنین شدمون در این حد شد، یعنی مثلا زیاد من نمانده میشه که غلیظ شوه دمو یک اندازه که به هم دیگه میچسبن و بغلاوه رو از داش کشیدیم که داغ است، این شد ما هم داغ است، بغلاوه هم داغ است و من ایرا شد بالای بغلاوه مندازم باش که یکم نزدیک بیارم شما خوب سعی کنین و مدت یک 10-15 دقیقه من ایرا استراحت میدم. خب دوستا بغلاوه هم آماده شد، شما ضخامتش هم میتونین ببینین که در این ضخامت است، بسیار زیاد خوشمزه و لذیذ است. لایه هایش شما به دلخواه خودتان میتونین زیاد کم بکنین، من به این اندازه کردم دیگر رویشم با یک مقدار کم پسته تزیین کردم و خواستم که شما دوستان نشان بدم که انشالله شما هم درست بکنین و با می رسیپی که من گفتم نوش جانتون بکنین. بالوش من یک چای سبزم دم کردم که انشالله به جای شما من میخورم و به یاد شما که انشالله شما هم درست بکنید و نوش جان بکنید. یه هم هست